آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغان‌ها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. دلوی او بخونکه خدای پنامه گرانو او قدرمن و دوستانو سلام علیکم. ایله چه روح جور او آرام آسی زی مریم ارسلایم او ده پوهن رنا ده اخبرانه تاسطه ده آریانا افغانستان ده نریوال شبکه لخوا اورندکام. خدای دوکی چه دنننه پوهن رنا ده اخبرانه معلومات استاسو ده پام او استفاده ورگرزید. بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش دوشناهی است. با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز را آغاز میکنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و هفته خوش و پرثمره را در هر گوشه و کنار جهان که هستین با عزیزانتان سپری کرده باشین و باز هم خوشحال هستم که در برابر شما عزیزان قرار دارم و براتون وعده میدم که برنامه امروز شاید که حتما بگویم حتما از تمام برنامه‌ها که براتون خوشایندتر، لذت بخشتر و پر از معلومات می باشه و از دیدن میمونای عزیزم بسیار خوشحال میشین و امیدوار هستم که میمونای عزیز ما برای همه بیننده های جوانتر ما مخصوصا نمونه های خوبی باشن. ولی قبل از اینکه به برنامه امروز بپردازیم و موضوع برنامه امروز معرفی کنم، میخوام یادآور شم که روز جمعه 6 می کنسرت خانم آریانا صحیح در گروو آف اناهایم است که قیمت تیکت آ 35 50 و 75 دلار است و چنان اگر تیکت ها را روز کنسرت خریداری کنین 45 60 و 85 دلار می باشه و کسی که البته تیکت های 50 دلار وی آی پی است و 75 قیمت 75 وی آی پی است و کسی که قیمت تیکت های وی آی پی خریداری میکنن در بک استیج میتونن که بعد از کنسرت با خانم آریانا سعید عکس هم بگیرن و اگر معلومات خواسته باشین و یا تیکت میخواین رزرو کنین با شماره تلفن 310 462 73 24 با ونجان مسکینیار به تماس شین 310 462 73 24 و یا با شماره تلفن 888 773 7922 888 773 792 به تماس شین. باز هم جمعه 6 می کنسرت خانم آریانا سعید در گروو آف اناهایم. خب دوستان عزیز ارجمند، البته قسمی که همه میدانیم روز 22 اپریل مصادف است با روز کره زمین و یا ارت دی که در سراسر جهان گفته نمیگم. البته اقلا 175 مملکت این روز تجلیل میکنه و این روز برای افزایش از آگاهی و قدردانی ما نسبت به محیط زیست و کره زمین و در طول هفته که روز زمین می باشه جامعه مختلف پروگرام های مختلف را می داشته باشند برای از اینکه سطح آگاهی عمره در مورد بهبود و نگهداشت کره زمین اضافه بسازند. و دلیلی که این روز ایجاد شد این بود که بعضی قوانین تصویب شد برای از اینکه موضوعاتی که کره زمین به خطر مندازه و مثل
آبهای نوشیدنی آشامیدنی پاک، و یا که هوای برای تنفس آب هوای پاک، و یا که بقای حیواناتی که زندگیشون در معرض خطر است. برای نگهداشت این موضوعات و موضوعهای دیگه است که این قانون روز البته مسمى به ارث دی و روز کره زمین شده که قوانینی که در این مورد است برای بهبود و نگهداشتش عملی شود و تکرار شود و مردم انشاءالله که از البته به قوانین عملی کنند. و یک موضوعی است که ما اگر متوجه شده باشین دوستان عزیز، همیشه در رسانه‌های مختلف در موضوع در مورد امراض مختلف ما همیشه میشنویم، ولی متاسفانه در مورد امراضی که به اثر آبهای آشامیدنی آلوده، تنفس هوای آلوده، در اثر آتش سوزی ها، در اثر گرمای زمین و امثالش پیدا میشه. بدبختانه قدر صحبت در مورد این چیزا نمیشه که البته مریضی هایی که به وجود میارن هزارها باعث مرگومی هزارها نفر سالانه میشه و بسیار مشکلات صحی برای تعداد زیاد به وجود میارن. و انشالله که میمونای امروز ما در این مورد صحبت‌های بسیار خوب می داشته باشن و معلومات بسیار خوبه براتون ارائه میکنن و راه‌های حل که ما چطور میتونیم که کره زمینه یک جای بهتر بسازیم و یا اقلاً به اون شکل است که اصل نگاه کنیم بدتر نسازیم برای نسل‌های آینده خود. و ناله به میمونای عزیز خود خوش آمدید میگیم. میمونای عزیز ما هستن. البته قبل از اینکه میمونای خود نشان بدیم شاب جان نمیخوایم میمونای ما رو اول ببینن و قبل از اینکه معرفیشان هم کنم میخوایم که ویدیو کلیپی که اونا در مورد روز کره زمین تهیه کردن شما ببینید که چقدر ویدیو خوب و جالب است، بسیار پر از معلومات. و بعدا شما با میمونهای ما البته با کامرا روبرو میشین و اونا صحبتهای خودش شروع میکنن که از دیدنشان حتما خوشحال میشین، براتون حتما انرژی میبخشن از معلوماتی که براتون میدن. راستی واقعا که میبینین که وقتی یک پدر و مادر بالای فرزندانشان کار میکنن، وقت تمرینشون سپری میکنن، زحمت میکشن، میبینین که چقدر پیشرفت میکنن و چقدر میتونن که خود برسانن. و این دو میمون عزیز و نازنین ما نمونین چنین اطفال هستند که از پدر و مادر بسیار تحصیل کرده و خوب که در زندگی بسیار مصروف خود اینا تونستن که و فرزندان خود هم با بهترین تحصیل برشان مهیا بسازن. و حالا میدیم ویدیو کلیپ میبینیم. Hi everyone, I'm Sophie. And I'm Alex. And we are the Science Kids. Today is an amazing day for us. And we hope it's a great day for you too. Can you guess what day it is? It's Earth Day. To celebrate Earth Day, we are here at the World of Science in Vancouver, Canada. It is a very important day because this is our home and home to millions of species of beautiful plants and animals. In fact, every day should be Earth Day. We've chosen this one so we can show why we need to protect our beautiful blue planet. Unfortunately, they're destroying our home. They have done more damage to this planet in the last few decades than in the past 1,000 years. Because of the pollution caused by factories, cars, methane gas from factory farming, and the release of CFCs, or chlorofluorocarbons, which are found in refrigerators and canned propellants, such as hairspray, we have damaged the ozone layer, which was there for protecting us from the ultraviolet caused by the sun. Exactly. In fact, the temperature has increased at record rates. In fact, the average temperature in the past few years has been the greatest in any year in our history. This has led to melting of the ice caps, which will soon lead to much faster heating of the air and the ocean.
Speaking of that, the warming of the ocean, along with the pollutants added to it, has caused the change in the temperature and the acidity of the ocean to change incredibly, which has caused the first ever mass death of fish and coral reefs. On top of that, every year we kill over 20 billion fish, which will eventually lead to almost all the fish gone by the year 2050. And on land, we have completely destroyed the animal kingdom. It has been found that by the year 2050, 90% of the animals that are alive right now will be extinct. That's sad and a bit scary, but it's up to us kids to bring awareness of this, and that is the whole point of Earth Day. If we don't change our ways, we might not have this planet for long. In fact, recovery is in our own hands. We can start by using less plastics and more renewable resources. Renewable resources are just resources that never run out, like rainwater, wind, sun, geothermal, which is just heat that comes from the earth, and so on. Non-renewable resources are resources that will eventually run out, like oil and gas, and don't break down, like plastics. Use non-renewable resources, the more we damage the earth. So bits and pieces of plastics can really hurt animals. که براتون حقیقت گفته بودم و معلوماتی که دادن چقدر جامع و خوب. و حالا میریم به سراغ میهمانای عزیز خود، الکس شیرزای و صوفی شیرزای و مادرشان دکتر محترمه دکتر سیف آیشه جان شیرزای که میهمان همیشگی برنامه ما هستند. دکتر سیف شیرزای ما میشناسیم که نیورولوژیست هستند و البته به شفاخانه سیدر ساینای و مدیکال سنتر سیدر ساینای را پرکتیس میکنن و دکتر سیف عبدالله شیرزای همسرشان همیشه یک جا میاین و معلومات بسیار خوبه برای بیننده های پروگرام ما همیشه عرضه میکنن و بسیار خوشحال هستم که امروز دکتر سیف شیرزای شما به حیث یک مادر میبینیم، نه به حیث یک دکتر. طرف دیگه ایشان معرفی میشه، کار مهمتر. بله کار مهمتر. و فکر کنیم که با پدر و مادر دکتر اردو چقدر فکر میکنه آدم که وقتی که یک فامیل اگه یک دکتر باشه شاید برای اولادای خود و فرزندای خود کس رسیدگی کردن نتونه. اما نام خدا هر دو پدر و مادر دکتر و یک روز باید یک روز دیگه هر دو دکتر سیوا باید بیاین رازهای موفقیت خود با ما باید بگوین که چطور اینو تانستن که به این سریع مثلا اولادای کنه برسنین و تمام مسئولیتایی که داریم. تشکر که خواستن ما را. We're very happy to be here. Thank you for having us. و دوستان عزیز البته خودتان میفهمین که میوانای جوان ما اینا خود اینجا بسیار سنین خودتر هستن. Alex, how old are you? I'm 11. And Sophie? I'm 9. 9. و قسمی که شاید باید اینا صحبتای خود کنن طبعا توقع داریم همین ما شما به زبان انگلیسی باید صحبت کنن، ولی اگر جای فکر ما کنیم که باید ترجمه کنیم که استفاده بیشتر شما کرده بتین دکتر سیف و ما باز بعدی هم انشالله که ترجمه میکنیم پشتیشه. خب Sophie, maybe we can ask you first. How's that? Are you ready? Yeah. Why are you interested in Earth Day and why is Earth Day important for you? Well, first of all, every day should be Earth Day. We just have chosen this particular day because it will serve as a reminder that we need to take care of this planet. Our parents lived here, our grandparents lived here. Every single memory we've had on this planet. If we don't change our ways, we might not have this beautiful planet for long. You're absolutely right. واقعا صوفی جان چقدر مقبول گفتن به خاطر که پدرها پدرکنانهای ما اجداد ما همه دمی کره زمین زندگی کردن و آیندگان ما دمی کره زمین زندگی میکنن و همه خاطرات زندگی ما دمی کره زمین است و ما باید که نگهداشت خوب کنیم از این کره زمین که ما خاطرات ما ادامه پیدا کنه به نسل‌های آینده ما. بسیار خوب. Okay, Alex, how are we damaging the earth? Well, we're damaging the Earth in many ways, but there are two main things. The population is growing and the technology is advancing. These are good things, but at the same time, it might cause some good, but the byproducts, the outcome, isn't always that good. We've been damaging the Earth a lot, and it all comes down to three things that are causing the problems in the Earth. One, the population is growing.
2, we're having greater needs, and 3, the technology for the greater needs is very inefficient. very good. البته قسمتی که الکس گفتن چی چیزای تخریب میکنه کره زمینه خلاصش بگویم که یکی البته ازدیاد نفوس است که نفوس تعدادش زیادتر شده میره و همچنان وقتی که نفوس زیاد میشه ضرورت زیاد میشه، تقاضا زیاد میشه و همچنان با پیشرفت زندگی با پیشرفت تکنولوژی هم به خاطر ضروریات زیاد تکنولوژی هم بازیست که پیشرفت کرده و این همش باعث از این میشه که کره زمین تخریب شود. Alright, Sophie, if I can ask you, what are the types of pollution? Well, actually, there are many types of pollution, but the main ones are air pollution, water pollution, and land pollution. Air pollution, water and land. چیزایی که البته آلودگی به وجود میاره، آلودگی هوا، آلودگی آب و آلودگی سطح زمین. Okay, I guess it would probably be good that you both answer this question. What are sources of pollution to the land? Well, land pollution, in other words, means degradation or destruction of Earth's surface and soil, directly and indirectly as a result of human activities. The main cause of land pollution are deforestation, which means cutting down trees. Of millions of trees, lots of trees. Every year we lose so many trees. Yeah. We there's like billions and billions of trees are basically cut down to build different things, right? Yeah. There are also many animal farms and animal shelters that create a lot of land pollution. خب حالا دکتر صاحب شما بازی دقت نبیارین قسمت شما رو میگم ترجمه کنید. بله کار سختی با شما مونده. بله کار سخت تیر کردین سلام. خواهش میکنم. یکی از باعث از اینکه زمین ما تخریب شده می درخت‌ها را کندن نشسته یا بریدن درخت‌ها است. هر سال به نظر آدم نمیاد اما بیلیون ها درخت قطع میشن و وقتی که درخت‌ها قطع میشن اما زمینش پس استفاده شده نمیتونه چون که ریشه های درخت زمین صحی نگاه میکنن و از نیاز بسیار زیاد ما از حد زیادی درخت‌ها را از بین بردیم و باز اینا تشریح میکنه. So what happens when the trees are cut? What happens? So the cutting down of trees, this is very important. It's called deforestation. That's one form of land pollution. And deforestation is when we cut down trees by the billions. In fact, they've said that 3 to 6 billion trees are cut down every year. That's enough trees to fill this entire state of New York. Not the city of New York, the entire state. And when we cut down the trees, the soil doesn't grow fertile again. So you can't create new trees and the land goes completely barren. And this is bad because the trees get CO2, the carbon dioxide. And when there's no more trees, there's a lot of carbon dioxide in the air. Another form of land pollution is soil pollution. Soil pollution is when we use things like insecticides and pesticides, those kind of things that we use to kill weeds and insects. But those are good for killing weeds and insects, but at the same time, they damage the soil and the nitrogen-rich soil. And this causes the plants that the soil needs to eventually die. So the animals that need the soil, they won't have the soil anymore. So that's why soil pollution and deforestation are very important. البته در قسمت دیفورستیشن دکتر صاحب معلومات دادن و سویل پولوشن و آلودگی خاک که در اثر پستیساید و انسکتیساید که برای از بین بردن حشراتی که مواد آسیلات زراعتی را تخریب می‌سازد و او اسپری که دوایی را که اسپری می‌کنن البته خاک آلوده می‌سازد که خودش هم برای کره زمین مفید نیست و ضرر داره. Okay, and then there's another type of land pollution as well, which is animal farming, right? Yes. Okay. So when the population is increasing significantly, which means the demand for food is high. So the factory farms produce food and raise cattle, but those cattle produce methane, and a lot of trees are cut down to make room for the animals. Exactly. Yeah. It's very true.
بله فارم هایی که جوش شدن از خاطر که غذا پیدا کنن یا گاو گوسفند چیزا رو که نگاه میکنن از حد زیاد هوا رو آلوده میسازن. همین متین که درست میشه دیگه اون بسیار یک باعث کلانش است. بله متین که البته یک ترکیب عضوی ارگانیک کامپاند بله که برای محیط اصلا بسیار مضر میباشه. All right, Sophie, ready for the next question? Yep. What are the sources of pollution to air? Well, there are trucks, cars, and other sources of transportation. They create CO2, like Alan said. There are the release of CFCs or chlorofluorocarbons, which are found in refrigerants, and cooling systems, exactly. Yeah, like in air conditioners. Yes. Yeah, air conditioners, heaters. And also in sprays and compressed. And propellants. Yeah, yes. Exactly. So the hairspray we use and the refrigerators and the air conditioners have all these gases. Yes. It's okay if you have bad hair. It's helping the environment. Yes. واقعا البته چیزی که هوا را آلوده می‌سازه نظر به گفته صوفی جان و الکس جان مثلا ترانسپورتیشن و یا وسایل امر و نقل که گاز کربن دی اکساید به وجود میاره و این هوا را آلوده می‌سازه و CFC what does it stand for again? That's a tongue twister. Chlorofluorocarbons. Chlorofluorocarbon یا CFC که همچنان در یخچال و ایر کندیشن میباشه و همچنان اسپری هایی که بر موی و بر هر چیز است ایروسول اسپری ها اینا همش هوا را آلوده میسازه. باید کوشش کنیم که کمتر استفاده شه. Then how can we reduce, like for example carbon dioxide pollution as a what would be one of the solutions to reduce that? Well, one solution is to, like, the carbon dioxide comes mostly from cars and things like that. So instead of using diesel cars and gasoline cars, one thing that would really help is to use electric cars. Those use electricity instead of diesel. Or use public transportation. Transportation. Take the bus or the carpool or bicycles instead of driving your car. Those are all very energy efficient. Very good. So Alex, what are the sources of pollution to water? Okay, so water. This is very important. There are many sources of pollution to the water because we've been damaging the water a lot. We've found medicines, we found chemicals, pesticides, all those kind of things inside the stomachs of fish. They've eaten it. And we've caused so much damage to the ocean. In fact, we've increased the temperature and the acidity of the ocean at record rates. The coral reefs, which are like the homes of the animals, the lungs of the animal, of the ocean, they've been bleached and destroyed. 93% of coral reefs are bleached, and 50% of them are dead. So there are many sources of ocean pollution now, and we need to do something about this. Otherwise, because ocean pollution not only affects the ocean animals, it affects the land animals and us. We also dump a lot of garbage, we also dump a lot of garbage into the ocean and sewage. So that also causes many problems. Very good. So Dr. شما بفرمایید. انسان‌ها بسیار زیاد آب آلوده ساختن. ما زیادتر وقت گاربیجی که از خانه ما مبرایه چون که زیادترش ریسایکل نمیشه 50%ش ریسایکل نمیشه زیادترش به بحر و به دریا انداخته میشه و باز ماهی و زندگانی که به آب زندگی میکنن اونا مواد کیمیایی که به گاربیج هسته یا حتی ادویه‌های شفاخانه را که به آب میندازن اینا رو میخورن. حتی آل ساینتیست‌ها دیدن که به گوشت ماهی و به وجودشان مواد کیمیایی بسیار زیاد هست و باز این ما میخوریم و باز بر ما ضرر میرسه. زیادتر انسان‌های دنیا دسترس به آب پاک ندارن از خاطر زمین و الکشان باباره کورال ریف گپ زد که زندگی‌هایی هستند که دیگه ماهی‌ها و زندگی‌های بحری به اونمو زنده هستند. آب پاک نگاه میکنن، غذا را تولید میکنن برای ماهی‌ها و کورال ریف مثل شش بحر است. از خاطر حرارت بسیار زیاد و از خاطر کثافتی که به آب انداخته میشه
کورال ریف تقریبا 93% کورال ریف از دنیا از بین رفته. No, 93% بلیچ شده. بله بلیچ شده یعنی که عمل خود و اکتیویتی خود از دست داده. بلیچ شده به خاطر اسیدیتی بله وقتی که این تمام مواد کیمیایی و گاربیج به آب میفته تمام یعنی اسیدیتی و پی ایچ آب تغییر میده و اینا بلیچ شدن و دیگه مایا حالا با اونجا زندگی کردن نمیتونن. بسیاری وقتا دیدن که مایا از یک جای کره زمین به دیگه جای مایگریت کردن رفتن از خاطر از اینکه حرارت تغییر کرده و بسیار زیاد تاثیر داره به سر کل ما. مثل که الکس جان گفت نه تنها سر خود زنده جانای بحر و دریا بلکه سر انسان ها و سر حیوانات زمین. معذرت میخوایم دکتر صاحب به قسمت میخوایم که چپن دکتری تنها یک دفعه بپوشین سوال کنم که خب اینال مثلا بسیاری وقت بعضی دکتر صاحبا توصیه میکنن که به جای گوشت سرخ خوبتر است که ماهی خورده شود و در این زمان باز برای خانمای عامله میگن که ماهی باید زیاد نخورن به خاطر مرکوری. از نگاه طبابت صرف خوردن مواد حیوانات بری ماهی و یا چیزا به نظر شما چی است؟ چی تاثیر داره مخصوصا با این تمام پولوشن چی اثر داره؟ تا جایی که میفهمیم تا جایی که پژوهش نشان داده مایع کلان کانسنتریتر هستن. ببخشید که لفظ فارسیش صحیح نمیفهم. مقصد ایسته که به گوشتشون تمام مواد کیمیایی که میشه به گوشتشون بند میمونه اونجا زندگی میکنن متمرکز میشن. بله متمرکز میشن. وقتی که چون که بسیار زیاد پولوشن زیاد شده به آب و بسیاری کیمیایی مخصوصا مثل مرکوری وارد به گوشت مایا یک کانسنتریت شده پیدا میشه و از این خاطر میگن که مایع کلان زیادتر کانسنتریت میکنن مرکوری رو به گوشتشان و مایع کلان رو باید نخوره. مایع خورد اقدر نی دیگه. اگه آدم بسیار میخواد که سیف باشه و میخواد که از امراض مثلا ما به نورولوژی آلزایمرز دیزیز و پارکینسونز دیزیز و دیگه امراض مغزی که میبینیم بهتر است که از مایع کلان آدم دور باشه و مایع خورتر بخوره. او را کوشش کنن که کم بخورن. اما تعلق داره که از کجا مایع گرفته میشه. بسیاری جایا مثلا کانسنتریشن مرکوری کمتر است از یگان جایا زیادتر است و باید آدم خود بفهمه و لیبلش بخونه که ببینه که چک شده نشده. اما از گوشت سرخ کرده همیشه ما میگیم که گوشت ماهی بهتر است برای صحت. بسیار خوب. Okay, Sophie, can you tell us about global warming? What is global warming? Well, global warming is when the ozone layer, which is there to protect us from the ultraviolet rays of the sun, is damaged by the greenhouse gases such as NO2, nitric oxide, CO2, carbon dioxide, CH4 or methane, and the release of CFCs or chlorofluorocarbons, which I talked about earlier, which is found in refrigerants, cooling systems, and canned propellants such as hairspray. They damage the ozone layer. So when the rays of the sun or the ultraviolet rays get into the atmosphere, the heat is trapped. That is what global warming is, and it even leads to the melting of the ice caps and much further warming. Wow, that's very important information. البته گرمای زمین رای صوفی جان گفتن که چقدر یعنی مضر است که قشر اوزون لیر نازک میشه و این گازهایی که مثل nitrogen oxide. Did you say? Yes, nitric oxide. Nitric oxide, carbon dioxide. What else was it? CH4 or methane. کم حرارت بلند میبرن که حتی یخهایی که glacier. Did you say melt the glaciers too, right? Yeah, melting the ice caps. بله که آب میسره به مساوی یعنی گرم میسره. So then, Alex, can you tell us why global warming is bad? I mean, I know she did. Sophie gave us some information, but can you give us some more details? Yes, global warming is bad for many reasons. One reason, like Sophie said, it melts the ice caps, and this is very important because it raises the water level. It's caused floods and things like that. Another reason that it's bad is because of the water cycle, the system that creates the rain. The water cycle heavily depends on heat.
If the heat increases or lowers, there's climate change, global warming, and the water cycle will change too. There might be more rain or less rain, droughts, and then sometimes even floods. So that's another reason global warming is important. And global warming also affects the oceans. The oceans, it makes the oceans warmer, which makes the animals that live in the ocean, they have to adapt. Or sometimes they die because they can't adapt. Right. So, is there? Do you know if there's what would be some good way to how can we help global warming? What can we do? Yeah. So like Sophie said, she said that the greenhouse gases like nitric oxide, CO2, CH4, those kind of things, we can stop it from going up. We can recycle things, and which prevents people from cutting down more trees. If you recycle things, you won't have to make more of that. So recycling things would help very much. Also, in reduction of CO2, you can spread the word. Tell people that it's bad to release CO2 from cars. Try to use cars less, like we said. And the chlorofluorocarbons. Try to use hairsprays and aerosol cans as little as possible, and try to use refrigerators very little. Very good. البته قسمی که الکس جان گفتن که گرمای زمین که حرارت هوا مثلا بلند میبره که باعث سیلاب میشه و همچنان سایکل دوران آب تغییر میده که یا باعث ازی میشه که آب زیاد میشه تبخیر میکنه و باران زیاد میشه و یا باعث خشکسالی میشه که همش برای کره زمین نقص میکنه و گرمای زمین از زیادتر تاثیرش سر آب میباشه که باعث در هر حالتش یعنی باعث تخریب میشه. Sophie, can you give us some statistics on how the earth and the oceans are getting damaged? Actually, I made a list on it. Good. Yes. Good. You're all prepared, huh? Yep. Okay. Food is a big contributor to landfill waste. Up to 40% of food produced in the United States is trashed each year. ما بسیار زیاد غذا را زیادترش تراش میکنیم بوسو مندازیم و تقریبا 40% تمام تراش و گاربیج اصلا غذاست. یعنی غذا را یعنی بس زایه میسازیم مثلا اندازه زیاد میگیریم. Okay. In 2010, Americans produced about 250 million tons or 226.8 million kilograms of garbage, which comes to 4.4 pounds per person per day. هر کدام ما تقریبا 4.5 پوند گاربیج یا تراش تولید میکنیم روزانه. بله به امریکا. That's 1,000 pounds of trash, more than 1,000 pounds of trash every year. Per person. Per person, yeah. That's a lot. و زیادترش هم از خاطر از این پکیجینگ است. بسیار هر چی به پکیجا می باشه و زیادتر وقت ما بسیار زیاد ضایع میکنیم چیزا را ضرورت نمی داشته باشیم از حد زیاد میگیریم و ضایع میشه. Sorry. About 56% of the trash in the United States is put in landfills. Half of landfill space consists of paper. Recycling just 1 ton of paper can save 3 cubic feet of space, according to the EPA. بسیار زیاد کاغذ زیاد ضایع میکنیم و هر قدر که ریسایکل هم کنیم یعنی جای بسیار زیاد نمیگیره و کوشش کنیم که کمتر استفاده کنیم. 783 million people do not have access to clean water, according to the UN. 783 میلیون انسان‌ها بر روی زمین دسترس به آب پاک ندارن. Water pollution. Air pollution kills more than 2 million people each year. 2 میلیون انسان از خاطر air pollution یا آلودگی هوا زندگی خود از دست میدن. Wow, that's a lot. Americans generate 30 billion foam cups, 220 million tires, and 1.8 billion disposable diapers every year. بیلیون ها و میلیون ها گیلاسای کاغذی و دایپر و تایر تولید میشه هر سال و اینا کلشون گاربیج میشن و موادی که باید چیزا هستن ریسایکل نمیشن و این میناستن که به زمین و به آب و به هوا خرابی میرسانه. Plastic bottles take approximately 500 years to decompose. Yeah. So
یعنی یک چیزی که ما کوشش میکنیم در خانواده خود کوشش میکنیم که بوتل پلاستیکی رو نگیریم. یعنی وقتی که میمونیم میبینید که هر کس بوتل پلاستیکی به دستشان میباشه. یک بوتل پلاستیک تقریبا 500 سال میگیره که از بین بره. یعنی اونمو بوتل و پلاستیک از بین نمیشه، بایودیگریدبل نیست. دیگه بهتر است که گیلاسای شیشه‌ای استفاده کنیم یا بوتل شیشه‌ای که پس استفاده شوند از بهتر است. In the ocean, the plastic it goes mixed into small pieces and the fish eat it, then they die. So that's why it's very bad. البته خب دوستای عزیزی که در روی خط تلفن هستین با معذرت زیاد ما تا که میمونیم صحبت‌هاشون تمام نشه به خاطر نمیخوام یک خلا وارد شود در قسمت که اینا پرزنت میکنن و صحبت میکنن. میخوام که صحبت‌ها از اینا تمام شد لاینایتون به خوشی میگیرم. امیدوارم که معذرت ما رو بپذیرین. و البته بیشتر الکس جان گفتن که چون خدا اینا معلومات بسیار وسیع دیتیل میتن. ما متوجه نشم ترجمه کنم که گفتن گلوبال وارمینگ حیوانات بحری عام مثلا امو جای مسکنگاهشون تغییر میده به خاطر حرارت برشون بلند میره و اونا مجبور هستن که یک طرف دیگه میرن و یا از بین میرن. به خاطر یک قسمت ترجمه کنم چون سوال دیگه هم ارتباط میگیره به همین موضوع. Okay, Alex, you said something, and actually, how is it that if one animal become extinct, right, and other animal on Earth get affected by that? What do you mean by that? How is that? So animals in this world, they live in a group where everyone depends on each other. Every animal depends on the other. These are called ecosystems. And this is very important because there are some animals that in the ecosystem, it's so important that all the other animals depends on them. If one thing happens to that species, the other animals get affected. These are called keystone species. One example of keystone species is elephants, because if you go to Africa where like the elephants are, all the other animals around it will be based on that. So it's very important. و شکل فشرده اگر بگویم که البته الکسان گفتن که تمام حیواناتی که هستن همه اگر یکیش از بین بره تمام امو اکوسیستم با یا محیط زیسته که امو شان تغییر میده و همشان به یکی دیگه ارتباط دارن، به یکی دیگه وابسته هستن و برای همش صدمه میرسن و همش از بین میبره و مخاطر است که بعضی حیوانات از بالاخره آیسته آیسته نسلشان از بین میره. خب Alex, you earlier said something about coral reefs. Actually, Sophie, you talked about coral reefs, right? Yeah. And what are coral reefs, and why do we need to be aware of coral reefs? Which one of you guys want? So it's a, You can do it. Go ahead. Coral reefs are almost like the home of all the animals, well not all of them, but a lot of the animals in the ocean. In fact, people call it the lungs of the ocean because people get affected by the animals so depend on the coral reefs. Unfortunately, we have done things that to the ocean, polluted it, like putting chemicals and pesticides into it, and this has made the acidity of the ocean go up. And when they did that to the coral reefs, that's what they call bleaching. And 93% of the coral reefs are bleached, and 50% of them are gone. If we don't do something, the home of these animals will be gone. Okay. So would you tell us a little bit about each picture? So would that be okay? Yeah. شام جان عکس ها امیدوارم که از شروع باشه. عکس اول از ولی. Okay. All right, so these pictures showed the pollution that we're doing to the environment. Like this one right over here. This is showing the air pollution that these factories and these mines are putting into the air. That black smoke over there is probably a mixture of CO2, CH4, and nitric oxide, and all of those greenhouse gases. And all that plastic on the bottom there. This over here is a turtle. As a baby, it lived in the water, and since we had put plastic into the water, it got around the turtle, and now its shell, the rest of the body grew, but that one part of the shell didn't, and now the turtle is deformed. That's so sad.
This over here is a bird who has been dissected and a seagull. Sorry, I think so. It actually shows the plastic Inside inside its its stomach, stomach and yeah. its body. The bird actually died because it swallowed plastic pieces. Wow. Exactly. Yeah. This over here is a kid in the ocean, and this is actually very important because I believe that this is a group of plastic. It's almost the size of an island in the middle of the Pacific Ocean, the size of a country. And this kid over here is looking in that plastic to see if he can find something. That is very sad, both for the ocean and that kid. Yeah. یک عکس مثل زمی از یک طفل بود به افغانستان که با ما بین چتالی و کثافت شیشته بود کاغذها رو میپولید و نشان میده که چقدر مهم است که از خاطر صحت اطفال خود و صحت فامیل خود ما کوشش کنیم که همین کثافت کمتر بسازیم. مشکل جهانی است. بله واقعا مخصوصا شمالیات که ما هم باید داشتم که فراموش کردم بیارم 2 سال قبل ما به افغانستان رفتم به کابل. البته گاربیج کنال ترش بسیار کانتینر کلان بود و متاسفانه اکثریت مردم با وجودی که جای هم می بود بترش تمام کثافت خود پیش پلیس میموند و می کثافت هوا با ترش و همه چیز واقعا بسیار زیاد بود و امیدوار هستم که ما می پرزنتیشن الکس جان و صوفی جان روان کنیم به شاروال کابل که یک اقدام بسیار خوب خواهد باشه. اگر کل ما بفهمیم که راستی نمی عمل ما به خود ما ضرر میرسونه، به اطفال ما ضرر میرسونه، همی کثافتی که به هوا و به آب از به وجود ما میره و ذهن ما رو خراب میسازه و قلب وجود آدم خراب میسازه، شاید زیادتر مادرها و پدرها و فامیلا احتیاط کنن. بله سطح دانش و ایژوکیشنشون باید بلند بوده شود. خب Sophie, can you tell us what can kids and families do to reduce the risk of damaging the earth, to make things better for the earth? Yes, for that too. یک لیست جور کرده که چی کدام میتونیم Again. That's good. You're very organized. Okay. Shower limit. Try to be really fast in the shower. Don't take more than 5 to 7 minutes to wash yourself. Turn off the water when you're scrubbing. Use the running water only to rinse yourself. Brushing your teeth. Turn off tap water. باید کوشش کنیم وقت شاور آب زیاد استفاده نکنیم. باید زودتر خلاص شویم با 5 تا 10 دقیقه. یگان تا ما تقریبا 20 دقیقه نیم ساعت میگیریم که شاور بگیریم. او مساج استفاده میکنیم که شاور. بله. All right. We have to brush our teeth. When we're brushing our teeth, we shouldn't keep the water running. Yeah, right? yes. Again, not to waste water. And then? Use your own mugs instead of coffee cups. Yeah, coffee cups are made of plastic, so when you throw them away, they go into the ocean. Yeah. Go ahead. Use your own water bottles instead of a plastic water bottle. یک چیزی که کدام میتونیم که کوشش میکنیم که با فامیل خودم ما ایرادت کنیم، یه وضعی که بوتلای پلاستیکی آدم بخره، از خود یک بوتل داشته باشن و میتونن که پر کنن هر ساعتی وضعی که زیادتر پلاستیک بخرن. Don't print a lot of papers. Use digital copies of documents. That's why I use the iPad here. باید کوشش کنیم که زیاد کاغذ زیاد پرینت نکنیم. بله. صوفی جان کاغذهای ما کلش ریسایکل است. یک طرف با چندین شو استفاده میکنیم. بله. Use biodegradable material made out of recycled paper, algae or corn. باید کوشش کنیم که ریسایکل کنیم و مواد بگیریم که ریسایکل شده بتونه. هر چیز حالا بیشتر یک لیبل تو صفحه داره با کاغذ که میتونن که ریسایکل کنیم. دیگه کوشش کنیم که از اون استفاده کنیم. Actually, once read an article about a biodegradable bottle that was made out of algae, surprisingly. Yeah, and at the end you could even eat it. So if you throw it away in the ocean, it will break down, not like plastic. Yeah. That's right. Vale. Use cloth napkins instead of paper. دستمالای کاغذی کوشش کنیم که دستمالای تکه‌ای استفاده کنیم که شسته شه و وزن که سوپر کنیم. Use energy efficient lights. Reduce energy use by 50%. باید کوشش کنیم که گروپای بخریم که انرژی افیشنت باشن که تقریبا 50% کمتر انرژی استفاده میکنن. Or sometimes use solar power. Exactly. So what's the last one? Bathroom products
with small plastic pellets like face wash or body wash with beads are bad for fish and other water animals. یک چیز بسیار مهم است به نظر من بسیاری آله مثلا کریمای روی است یا بادی واش یا هند سانیتایزر هستن که پلاستیک‌های بسیار خردترک ما بینشان هستن پلاستیک بیدز دارن که به حیث اکسفولیشن استفاده میشه یک چند وقت بیشتر خود Environmental Protection Agency که یک کلان یک گروپ هستن اونا گیلان کردن که اینی خرد پلاستیک‌های خرد اصلا وقتی که به آب و به دریا و به بحر میرسن مایا اینا رو میخورن و از خاطر از پلاستیکا اینا میمرن و یک چیزی است که بسیار با آسانی ما میتونیم که نگیریم به خاطر که واضح‌تر مثلا این پلاستیکایی که مثل کپسول و برای هر دفعه استعمال که با کدامش استفاده میکنین بله مبینش لیکن یک قسمش هست که به خود تیوب است باعث چی میگن اکسفولییتر استفاده میشه بسیار خرد پلاستیکای چوچه هستن با چشم نمیاین اما بسیار ضرر زیاد دارن به بحر و به حیوانات بحری. پیش یک بس سوال دیگه برم البته we still have some pictures would you like to talk about them? Sure, yes. خب البته از کار عزیز خواهش میکنم. Okay, go ahead. So this is a bird who got stuck in a plastic bag. Yeah, a plastic bag. And that's because there's so many of them. Yeah, it shows how much plastic there is in the ocean. That even a bird like that, which doesn't usually come in the water, will get stuck in a plastic bag. Yeah. Sad. Probably for the rest of his life. And this is a few people in a boat, and this is actually a lake, and they were supposed to move from one side of the lake to another, but the lake has been polluted with garbage. There was plastic and garbage everywhere. Yeah, یک lake است که پر از garbage و trash شده متاسفانه. And this is a seal. I think a seal. Yeah, it's trapped in a plastic box because in a can. In a plastic can because there's so much plastic even there. Yeah. And this is a surfer swimming. Wow. This is a surfer swimming in the ocean, but instead of water, he sees a bunch of plastic and pollution. Yeah. That's really the water terrible. is so polluted. بحر باید صاف می بود لیکن متاسفانه نیست. And this it's just an ordinary sidewalk. There's plastic everywhere. Yes. And this is یک عکس که از فیلم از تایلند است و نشان میده که یک به تایلند کانالای خرد بسیار زیاد هستن و مردم با کشتی از یک به دیگر جا میرن اما کانال نیست بیخی یک garbage land شده از خاطر Sure. And these are the factories, and they're producing so much CO2 and methane and visible. Yeah, this is air pollution. Unfortunately, this is what we breathe. Yeah, like Sophie said, 2.2 million people die every year because of air pollution. Yeah. That's right. خب دوستان عزیز بعد از این سوال بعدی ما که الکس جان و شاید صوفی جان هم جواب بدن باز لاین‌های تلفن از اگر خوش آمدید میگیم باز میتونید شما بیننده عزیز تلفن کنید ولی لطفاً اگر یک ذره با حوصله باشین وقتی که در وسط صحبت میباشن من نمیخوایم که اخلال کنم روی خط باشین حتما لاین‌های تلفن میگیریم. Okay, Alex, so far is there anything that has been done to protect our environment? Yes, a lot actually. So many people and presidents of countries have came together to bring awareness about climate change. But we're going to talk about something that UN did recently in the 2015 UN Global Summit. 55 countries came together with the goal to lower the temperature by 1.5 degrees Celsius by the year 2030. And recently, actually, they created a protocol called the Kyoto Protocol that was also 55 countries that had the goal of reducing greenhouse gas emissions by 40% between 1990 and 2030. So these are some of the things that groups like UN have done to do something about climate change. But there are so many other people who have done something, and even you can participate in helping this planet.
باشه شما فرمایید تشکر شد. سوالتان بود که تا چی کردیم بله. که کمک کنیم بله. ما حول خدا. جواب الکسشان بود که به سال 2015 ملل متحد 55 ممالک یک جای شدن و یک قرارداد کردن که کوشش میکنن که همین گرین هاوس گاسز یا گازهایی که فضا را کثیف میسازه اینا را کمتر بسازن، یعنی که قوانین میگذارن که فابریکا کمتر کثافت بسازن و آب، یعنی گاربیجا رو به آب نندازن و بسیاری چیزای دیگه میکنن که کوالیتی هوا بهتر شوه و آب پاک پیدا شوه و زمین زودتر خراب نشه. اجازه است لاین تلفن بگیرم؟ بفرمایید. بله سلام بفرمایید، روی خط هستین؟ بله سلام بفرمایید، میخواین صحبت کنید؟ هلو بیننده عزیز شما گفتنی دارین؟ هلو خب دوست عزیز اگر تلفنتون آماده بسازین، اگر میخواین تلفن کنین زنگ بزنین، تلفنتون رو به کمال خوشی میگیرین، ولی لطفاً پیش از پیش آماده باشین به خاطر که لاین دیگه هم بود، ما اگر شما رو اول گرفتم و لاین دیگه منقطع شد. خب به هر حال خب دوست عزیز حالا که قسمت بیشتر گفتم معذرت میخوام از اینکه لایوتون گرفتن نتونستم به خاطر نمیخواستم که در صحبت های میمونه عزیز ما کدام اختلال وجود داره و حالا اگر خواسته باشین لایو ما باز است و تا وقتی که شما تلفن میکنین ما از صوفی و الکس اردوشان نام خدا بسیار با استعداد هستند، نه تنها در قسمت اکادمیک و اینا بسیار از نگاه آرتیستیک هم استعداد بسیار خوب دارن اردویشان و متاسفانه که ما اینجا پیانو و کیبورد نداریم که الکس هم استعدادش میدیدین، ولی چون صوفی جان آواز بسیار مقبول داره و ارتباط برنامه امروز ما از صوفی جان خواهش میکنم که یک فایده مقبول برای ما آهنگ مقبول برای ما. Are you ready to sing a song? Absolutely. Do you want to say a little bit about what the song is? Yeah, she's gonna sing. Yeah, please sing. I'm gonna sing "What a Wonderful World" because it's Earth Day and because it was very appropriate. Yeah, and it's a wonderful world Okay. by Louis Armstrong. Yeah, Okay. good. All right. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're saying, I love you. I hear babies crying, I watch them grow. They learn much more than I'll ever know, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. واو واقعا که جای افتخار است که نام خدا به این سن خالد اردویشان
قدر شما زحمت سرشان کشیدین، قدر وقت همراهشان سپری میکنین، سرشان زحمت میکشین و به سویه رسیدن. واضح است که استعداد ضرور است، خوب است، اما استعدادی که سرش کار نشوه به جای نمیرسه. و ای که شما از اینا از استعدادشان چه قسم شما اینا به اصطلاح چی بگویم، یک پالش بسیار، یک جلایش بسیار خوب دادین. بسیار با ما افتخار است که مادرشون هستم. تشکر. برای اینا هم افتخار است که شما یک مادر و پدر خوب دارن که قدر میتونین که همراهشان وقت سپری کنین و زحمت میکشین و درسایشان. یک دلین باز هم به اجازهتون میگم. بله سلام بفرمایید. بله سلام، روی خط هستید. سلام، من میخوایم که کامل دمی پروگرام. بله شما لایف هستید، امرای هستین، مریم ارسلا. بفرمایید صحبت کنین لایف. بیننده ها میمانای ما همینجا هستن. بفرمایید صحبتتون چی است؟ من حسن نوری هستم. سلام آقای نوری، خوب هستید؟ بفرمایید. آقای نوری اگر لطف کنین آواز تلویزیون آقای نوری یک آواز تلویزیون والیومش پخش کنین، چون آواز گوشخراش خودم دوباره میشنوم. تلویزیون رو پخش کنین لطفا. آقای نوری شما چقدر بی‌گفته هستید. هلو آقای نوری، بله بفرمایید. خب من فقط میخوایم که بگویم که اطفالی که به فامیل خوب قرار میشن و اطفالی که به حالت عادلانه و در صلح قرار میشن، مردم افغانستان یعنی فرصت میداشتن اولادایشان ممکنه میتونی بود. بله. و من افتخار دارم که اینا اعتراش. بسیار تشکر از لطفتان، از میربانیتان که زنگ زدین و برنامه رو دیدین. بسیار تشکر آقای نوری. روزتان خوش. بله سلام بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام بفرمایید. خوب هستید؟ زنده باشین. شما خوب هستید، مهربان هستید. بفرمایید. تشکر. من سوال داشتم، خدا کنه که قرآن شریف هم با این بچه ها یاد بتکم داره خوب شد. بله امروز چون روز مذهبی نبود، تشکر از تلفن شما. چون روز مذهبی نبود، روز کره زمین است و روز نگهداشت محیط زیست کره زمین است. واضح است این موضوع صحبت کنیم. باز وقتی که کدام روز مذهبی باشه، اگر شما فرزند دارین و خواسته باشین اونا رو بیارین و بسیار خوشحالی اونا رو هم دعوت میکنم که صحبت کنن. بسیار زیاد تشکر از لطفتان و از تشویقتان. البته خب دوست، البته وقت برنامه ما کم مونده. شما صحبت دیگه اگر thank you so much for coming. شما اقدر خدا معلومات قضیات بود the way you presented the information. I was trying to come up with more questions, but every question that you answered my next question and next question. So Daryl, thank you so much. Thank you for inviting us. اینا از خود یک وبسایت دارن به نام sciencekids.com. بله. و اینا خودشان هر ماه 2 دفعه یک ویدیو باره یک موضوع ساینس خودشان جور میکنن. ما بهشون هیچ کمک نمیکنیم. با ویدیوشون ما دیدیم واقعا. بله. sciencekids.com. بله. باز اگر مثلا میتونن، اگر افغانای ما میخواین که اینا رو سپورت کنن، با اونجا به sciencekids.com برن. از خود یک کتاب هم نوشته کردن. Do you want to talk about your next book? Yes. We wrote a book on elephants. You probably know. But it's a part of a series of books. The Science Kids series, right? So, Yes. Yeah, and our next book is about the coral reefs. What we talked about, the oceans. Yeah. The oceans. The plastics that we put in the oceans. Basically, everything we talked about today is what we're talking about. سر موضوعی که امروز حرف زدن باره پولوشن و باره کثافت که ما به بحر و آب میندازیم، سر از این موضوع یک کتاب نوشته میکنن. بخیر. It's going to be about a baby elephant that has these artificial You mean a baby turtle. A baby turtle that's going to have artificial flaps. And the kids are going to help it through a journey about where it's going to overcome the problems of ocean pollution, like plastic, garbage, things like that we need to fix. So when are the books will be published, or have they been already? Hopefully at the end of this year. They're still working on it, but their first book is available. كتاب أولشان
The first book was on a baby elephant. Yeah, a baby Okay, elephant. Sorry, my ADD kicks in sometimes. Not at all. No, not at all. Not at all. وباره ماحول و environment و اهمیت environment نوشته How, کردم. how science can help Exactly. with the environment. Exactly. Right. You can buy our book on website. our book on the website and on Amazon. So, are you planning to make a profit out of the book? Is it going to benefit someone? We're not planning to make a profit. We're planning to make a difference, pretty much. Oh wow! To bring awareness about it. تمام پروفیتایی که به کتابشون میان پس به فاندیشنشون میرن، The Science Kids Foundation که کوشش میکنن که پروژه های درست کنن که کمک کنن به حیوانات و به زندگی‌های دنیا و خود کره زمین از ضرر دور نگاه کنن. بسیار خوب، واقعا جای خوشی. ببینید عزیز، معذرت میخوایم، من اینطور میخواستم بگیرم ولی بخیرم بی‌حوصله شدیم، ولی به هر حال وقت برنامه هم به پایان رسیده. بازم بسیار زیاد تشکر. Thank you very much. Thank you. خداوند البته دویشان از نظر بد نگاه کنه، به حفظ زبان خود داشته باشه و شما پدر و مادر که یک پدر و مادر بسیار خوب هستین که از هر نگاه سر فرزندانتان زحمت کشیدین و نمونه ها و رول مدل های خوب شما هستین و همونطور نمونه ها و رول مدل های خوب را به جامعه تقدیم کردین که جای افتخار هستن و جای ما بسیار افتخار دارم که امروز اینا امرای ما بودن و امیدوار هستیم که بازم بیاین. I hope to have you guys again and again, right? Yes, definitely. It'll be our Thank you very pleasure. much. تشکر بسیار از مهربانیتون که خواستین ما را. از برای خود تشکر بسیار از لطفتان. خب دوستان عزیز ارجمند، امیدوار هستم که قسمی که الکس جان و صوفی جان گفتن امی کره زمین خودم ما قسم نگاه کنیم، از هر کس از خود شروع کنیم، از فامیل شروع کنیم، چیزهایی که نصایحی که اینا کردن، راههای حل که نشان دادن، مثلا از کثافات کم بسازیم، از منابع طبیعی کمتر استفاده کنیم و همچنان مثلا آب از جمله منابع طبیعی که گفتن شاور کوتاه‌تر بگیرین عمل کردن و بسیاری چیزایی که کثافات زیاد میسازه از کوشش کنیم که استفاده نکنیم، از ظرف‌های کاغذی استفاده کم کنیم یا نکنیم و هر کس که اگر از فامیل خود شروع کنه انشالله که یک تغییری میاریم و انشالله که کره زمین یک جای بهتر برای نسل‌های جدید آینده خود میسازیم و امیدوار هستم که در وطن عزیز ما افغانستان سطح فهم و دانش هموطنان ما در این قسمت آنقدر زیاد شود و پیش بره که همه بدانند که کثافت هوا و محیط زیست و همه چیز چقدر به صحت خودشان، به صحت دلبندانشان، فرزندانشان، اما فامیلشان اثر منفی داره و اگر از اینجا شروع کنیم و قسمی که صوفی گفتن تنها امروز ما باید از روز زمین تجدید نکنیم، باید هر روز کنیم و باید هر روز به یاد داشته باشیم که این کره زمین خداوند به ما داده، چه قسم باید حفظ کنیم و چه قسم برای نسل‌های بعدی خود برسانیم میشه. و باز هم دوستان عزیز ارجمند فراموش نکنین روز جمعه 6 می کنسرت خانم آریانا سعید در گروه اناهایم است که ساعت 7 در بازه ها باز میشه. کنسرت ساعت 8 شروع میشه. قیمت تیکت ها 35 45 و 75 دلار است و در روز کنسرت اگر شما از خود گروه خریداری کنین قیمت تیکت ها 45 35 گفته بودم 50 75 بخشید 45 60 و 85 می باشه و شما میتونین که با ونجار مسکنیار با 310 شماره تلفن 310 462 7324 و یا شماره تلفن 888 773 79 22 به تماشین. دوستان عزیزی که بالای تلفن هستن شما اگه خواسته باشین امروز میمونه ما صحبت کنین روی خط باشین، بعد از ختم برنامه یک دو لاین تلفن میگیریم. خب با تشکر مجدد از مهمانای عزیز گرامی و از دکتر صاحب عزیز که اجازه دادن که فرزندای دلبندای عزیزشان در برنامه امروز ما باشن و معلومات خوب را برای شما تقدیم کنن و سطح فهم و دانش شما بلند ببرن. از شما بسیار هم باز ممنون سپاسگزار هستم و با تشکر از همکار عزیز شهاب جان هم برنامه امروز به همینجا به پایان میرسونم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگار.
need to join this wonderful fight to save our planet. But not only by lowering our footprint, which means to cause less damage, but by helping improving our habits and helping others in their effort to make this planet a better place. So happy Earth Day, and let's all join our most important fight, which is to save our wonderful planet. And I think to myself, what a wonderful world. We hope you enjoyed this video. Stay tuned for our next few videos. Don't forget to check our website shown below. And as always, science is everywhere and in everything. Bye! توانا بود ارکی دانا بود ز دانش دل پیر برنا بود